اتحاد بعدی که میخوایم راجبش صحبت کنیم که شما قبلا هم داشتید اتحاد مزدوجه. اتحاد مزدوج آی منهای بی در آی به علاوه بی میشه آدو منهای بی. دلیلش هم خب دیگه واضحه، اگر اینا رو بردارید ضرب کنید میشه آدو به علاوه آبی، اینو تو این ضرب کنیم منهای آبی منهای بی دو. اگر توجه کنید اینا با هم دیگه چی میشن؟ ساده میشن. چی میمونه؟ آ دو منهای بی دو. پس بچه ها آی منهای بی در آی به علاوه بی میشه آ دو منهای بی دو. شما باید دو طرفش رو بلد باشی، یعنی اگر سمت راست داشتی بتونی به سمت چپ تبدیل کنی. الان مثلا مورد اولی رو حل کنم، 100 به توان دو منهای 99 به توان دو میشه 100 به علاوه 99 در صد منهای 99. خب پرانتز اول میشه 199، پرانتز دوم میشه 1، کلا میشه 199. میریم دومی. دومی اتحاد مزدوج بنویسیم، اولی به توان دو منهای دومی به توان دو. اولی به توان دو 9، دومی به توان دو 5، جواب میشه 4. کم کم شروع کن اینا رو حل کردن دونه دونه. بچه‌ها اینا رو یکی یکی بررسی کنیم، بریم با هم دیگه جلو. سوال بعدی رو به توان دو باید برسونیم. این سوال بعدی در واقع دو تا جمله است که داره به توان دو میرسه. دو تا جمله داریم که میخواییم به توان دو برسونیم. توان دوی این ببینید چی میشه. اولی به توان دو رادیکالش میپره، دومی به توان دو هم رادیکالش میپره، به علاوه دو برابر اولی ضرب بر دومی. اتحاد مربع کامل، اولی به توان دو، دومی به توان دو، دو برابر اولی ضرب بر دومی. رادیکال سه با رادیکال سه میره. بچه‌ها وقتی دو تا جمله به توان دو میرسه حواست باشه اتحاد مربع کامل داریم اینجا، اتحاد مربع دو جمله. این قسمتش دو تا رادیکال که توی هم دیگه ضرب میشن، ما یه رادیکال می‌نویسیم. بچه‌ها این قسمت رو ببینید، دو تا رادیکال که توی هم دیگه ضرب میشن یه رادیکال می‌نویسیم، بعد توی هم دیگه ضرب می‌کنیم، میگیم اولی به توان دو منهای دومی به توان دو. بنابراین چی به دست میاد؟ چیزی که به دست میاد اینجا اینه که میگیم 5 به علاوه 5 میشه 10، به علاوه دو تا رادیکال زیر رادیکال 25 منهای 3 میشه 22. پس میشه 10 به علاوه دو تا رادیکال 22 میشه جواب مسئله ما. بنابراین بعضی از بچه‌ها مثلا اشتباهشون چیه؟ بعضی از بچه‌ها وقتی اینا به توان دو میرسونن میگن اولی به توان دو، دومی به توان دو. همین. طرف ادامه نمیده، آقا داری یه پرانتز دو جمله ای رو به توان دو میرسونی، میشه اولی به توان دو، دومی به توان دو، دو برابر اولی ضرب در دومی. این خیلی مهمه بنویسی. برو بعدی. الان مورد بعدی رو همینطوری حل کنن بچه ها. وقتی ما دو تا رادیکال توی هم دیگه ضرب میشه، جلسه گذشته با هم دیگه صحبت کردیم که وقتی دو تا رادیکال توی هم دیگه ضرب میشه یه رادیکال بنویسی، بعد توهاشون رو ضرب کنی، تبدیل به یه رادیکال بکنی، یعنی میشه اولی به توان دو منهای دومی به توان دو. اتحاد مزدوج زیرش اگر رادیکال ها نبودن میشد اتحاد مزدوج.
پس میشه رادیکال با فورجه 3 16 منهای 3 میشه رادیکال 13 با فورجه 3 به این صورت میشه. سوالات بعدی رو حل کنید یکم، من یه ذره فرصت بدم، یه دو سه دقیقه، یه دو دقیقه وقت میدم، بعد شروع میکنم حل کردن چند تا پشت سر هم. شما همطوری حل کنید، یه ذره با این اتحادا کار کنید، دستتون صفر بشه تو این مبحث. خب بچه ها ادامه بدیم، من ببینیم که چطوریه. بسه سوال بعدی، اتحاد مزدوج اولی به توان دو منهای دومی به توان دو که میشه یک منهای آ. مورد بعدی، دو تا پرانتز اول رو ضرب کنیم، ضرب دو تا پرانتز اول میشه اولی به توان دو، دومی به توان دو، فورجه 4 تبدیل میشه به فورجه 2. دو تا پرانتز بعدی رو اینو تو این ضرب کنیم، یک منهای رادیکال آ در یک به علاوه رادیکال آ، این دوتا رو توی هم ضرب کنیم میشه یک منهای آ. پس میشه یک منهای آ در یک به علاوه آ میشه یک منهای آ دو، این میشه یک منهای آ دو. سوال بعدی، دوباره اتحاد مزدوج اولی به توان دو منهای دومی به توان دو میشه x4 منهای 1. بعدی باز اتحاد مزدوج، وقتی دوتا عبارت ضرب میشن با توانهای مساوی، یکی از توانها رو بنویسید بعد زیر پرانتزا رو ضرب کنید. یکی از توانا رو می‌نویسی بعد ضرب. حالا اگر دوست داشتی اینا می‌تونی به توان دو هم برسونی، ولی خب حالا تا همینجا. بعدیا میشه من بگی چیکارش کنی؟ بعدی جوابشو می‌فرستی واسه من. زیر رادیکال باید باز کنیم. آقا جوابشو بگو دیگه، جواب بعدی و جوابشو من بگو، مثلا میشه فلان. سوال بعدی جوابشو بفرست. بعدی ها اینی که دارید میفرستید جواب اینو من نمیخوام، جواب اینو میخوام. این جواب این سومی که پای تخته میبینید میخوام. بهدخت، سبزی پور، موبینا رعوفیان، موبینا هاشمی فرد، محمد دورقی، مصطفی، بچه ها اینا نمیخوام ها. چرا دارید هی اینا میفرستید واسه من؟ من این سومیه رو میخوام، این رادیکالیه رو میخوام.
خب سوال بعدی، ببینید بچه ها من یه چیزی بهتون بگم. بچه ها ما اگر داشته باشیم منفی 3 تا رادیکال 2، آیا میتونیم این منفی 3 رو ببریم زیر رادیکال، بنویسیم رادیکال منفی 3 به توان 2 در رادیکال 2، اینطوری میتونم بنویسم؟ الان چیزی که اینجا نوشتم درسته یا غلطه؟ این غلطه. اینو شما باید چیکارش کنیم؟ منفی 3 تا رادیکال 2 رو باید بگیم منفی رادیکال 3 به توان 2 در رادیکال 2. پایینی درسته. منفی شو باید نگه داری، اون مثبته رو ببری تو. من این سوالو اگر بخوام حل کنم بچه ها، ببین دوام کنید که این منفی 2 منهای رادیکال 5 یه عدد منفی. خب من چی کار میکنم اینجا؟ از منفی این فاکتور میگیرم، میسم منفی رادیکال 5 منهای 2 در رادیکال 9 به علاوه 4 رادیکال 5. حالا برمیدارم چی کار میکنم؟ برمیدارم این پرانتزه که الان دیگه مثبته، واسه این که شبیه این رادیکاله باشه میبرمش زیر رادیکال به توان 2. میبرمش زیر رادیکال به توان 2 اینجوری میبرمش زیر یه رادیکال. اینو اگر برداریم به توان 2 برسونیم، اینو به توان 2 برسونیم، میشه اولی به توان 2، دومی به توان 2، منهای 2 برابر اولی ضرب بر دوم. بنابراین یه منفی میمونه زیر رادیکال، میشه 9 منهای 4 رادیکال 5 در 9 به علاوه 4 رادیکال 5. بنابراین یه منفی میمونه زیر رادیکال چی میشه؟ زیر رادیکال میشه اولی به توان 2 81 منهای دومی به توان 2. این 4 رادیکال 5 به توان 2 هم میشه 4 رادیکال 5 به توان 2 16 تا 5 تا میشه، میشه 80. پس میشه منفی 1. حالا بعضی از بچه ها به جای این کار چیکار کردن؟ برداشتن زیر این رادیکال دومیه رو اتحاد مربع کاملش کردن. اون رادیکال دومیه رو اتحاد مربع کامل کردن. حالا مثلا رادیکال مرکب رفتن و جذر گرفتن. حالا هر جفت این روش ها روش های خوبیه که به نظرم باید دانش آموز جفتشو غلط باشه. بچه ها یاد داشت کنن. بنویسید. این سوالو بله خیلی حل کردن. بچه ها یاد داشت کنید. من یه لحظه تخته رو ببرم. دوباره تخته رو بیارم. روش دوم اینه که اون رادیکال دومیه رو اتحاد مربع کامل کنید. رادیکال دومیه رو حالا با رادیکال مرکب حل کنید. خب بچه ها بنویسید. سوال بعدی رو حل کنید. میشد از همون اول به توان 2 برسونیم بعد جذر بگیریم. این چیزی که شما میگی هونا در همین چیزیه که من نوشتم در واقع. بچه ها سوال بعدی رو حل کنن لطفا. سوال بعدی ببینید چی میخواد ازتون. بررسی کنید بعدی رو. سوال بعدی بریم ببینیم سوال بعدی چی میخواد. سوال بعدی ما اینو مخرج مشترک بگیریم. یه ذره صبر کنیم بچه ها جواب بدن.
سوال بعدی بچه ها مخرج مشترک نگیرید، مخرج اولی و ضرب و مخرج ها رو توی هم دیگه ضرب کنید. صورت اولی رو در مخرج دومی ضرب میکنیم، یعنی رادیکال 5 ضرب کرده رادیکال 5 به علاوه رادیکال 3 منهای صورت اینو در مخرج این ضرب کنیم، این صورت منهای رادیکال 3 در رادیکال 5 منهای رادیکال 3. مخرج مشترک گرفتیم دیگه، کل مخرج میشه اتحاد مزدوج اولی به توان دو منهای دومی به توان دو. صورتش رو حساب کنیم، مخرج شده دو، صورتش اینا رو که هم دیگه ضرب کنید، اینا هم همینطور، اولی میشه 5 به علاوه رادیکال 15 منهای رادیکال 15 به علاوه 9. این با این میره، کل صورت میشه 14 تقسیم بر 2 میشه 7. مرسی دورقی. اون اتفاقا مشکل خیلی از بچه‌های قوی ها، خیلی از بچه‌های قوی اون مشکل رو دارن، استوری منو میگن. خیلی از بچه‌های قوی اون مشکل. اینجا چرا من نوشتم 9؟ این ضرب بر این میشه 3. حواسم نبود دو رقی، حواسم رو پرت کردی ها. این میشه 8 دوم میشه 4. درست. آقا سوال بعدی برو، سوال بعدی رو حل کنید، برو ببینم چیکار میکنید، بفرستید ببینم جواباتونو. یکم وقت بدیم. بقیه بچه ها من چت شما پاک کنم، بقیه بچه ها هم بفرستی. بچه نظرتون راجع به بعدی چیه؟ من به نظرم ببین بینشون جمع داره. خب ببینید من به نظرم اینو بذارید مساوی آ. خب حواستون باشه که این آه 100% چیه؟ مثبت. چرا مثبته؟ جمع دوتا رادیکال خب نمیتونه منفی باشه، بنابراین اینجا 100% مثبته. به توان دو برسونیم اینو، به توان دو که برسونیم دو طرفشو همین ور و همون ور رو به توان دو برسونیم، به توان دو برسونیم میشه آدو مساویه. اینجا وقتی دوتا جمله ای که با هم جمع میشن به توان دو برسه میشه اولی به توان دو به علاوه دومی به توان دو به علاوه دو برابر اولی ضرب بر دومی. این میشه دو برابر اولی ضرب بر دومی، دو برابر اولی ضرب بر دومی. این ضرب بر این. حالا اگر شما بیاین محاسبات رو انجام بدین، این دوتا که با هم میره. اینجا یه اتحاد مزدوج داریم، زیر رادیکال میشه اولی به توان دو منهای دومی به توان دو. این میشه بنابراین آ به توان دو میشه 28 با 28 56 به علاوه دو برابر رادیکال. این رادیکاله بچه هم میشه زیرش
28 به توان دو منهای 10 رادیکال 3 به توان 2 میشه 22. مطمئن نی؟ خب میشه 22. آ به توان 2 میشه این. بنابراین از این اگر جذر بگیریم، از این جذر بگیریم آ میشه جذر این دیگه، اینجوری میشه 56 به علاوه 2 رادیکال 22 به این صورت میشه. بنابراین بچه ها خود رادیکاله میشه رادیکال 22 دیگه، از زیر رادیکال که میاد بیرون، آها از زیر رادیکال که میاد بیرون میشه 22. اینجوری یعنی مگه چند میشه زیر رادیکال؟ زیر رادیکالش چند میشه؟ 484 میشه. این زیر رادیکالش 484 میشه که وقتی میاد میشه 22. خب پس یه ذره من نظرم خوب شد، یه 44 تا میشه 100 تا. چقدر زیبا، آ شد 10. خیلی عدد زیبایی از کار در اومد، جواب میشه 10. بچه ها یادداشت کنید. ببین بچه ها، بعضی ها که حالا میگن رادیکال مرکب بریم، ببینید بعضی از رادیکال ها زیرشون عدد خوبی نمیشه، به خاطر همین این روشی که من مینویسم خیلی بهتر از شاید رادیکال مرکب و اینا باشه، چون این روش همه جا جواب میده. بچه ها یادداشت کنن، سوال بعدی رو حل کنید. جذر 484 میشه 22 دیگه، اون بالا جذر 484 میشه 22. استاد من حساب کردم زیر رادیکال با ماشین حساب در نهایت با 56000 رو، نه اشتباه کردی، الان زیر رادیکال رو حساب کنی میشه این دیگه، زیر رادیکال میشه 484 میشه 22. یه جایی اشتباه کردی، شما باید 28 رو به توان 2 برسونیم منهای 300 بکنیم. 28 به توان 2 میشه 784 منهای 300 چه 484. نه درسته، مشکل نداره. سوال بعدی برید. آرمین یه چک بکن محاسبات تو. سوال بعدی، تا الان یه 3-4 نفر بیشتر نفرستادن، من منتظرم یه ذره چتروم شلوغ‌تر بشه بعد حلش کنم. هر کی حل میکنه بفرسته بدونیم وضعیت چه شکلیه. ببین بچه ها، شما اساس فکرتون باید این باشه که وقتی ضرب جمع حالا هر چی هستش، اساس فکرتون باید این باشه که من چیکار کنم این دوتا رادیکال یکی بشن. منظورم از نظر فرجه است، چیکار کنم فرجه هاش یکی بشه که راحت تر بتونم فکر کنم. دومی ها که خودشو می نویسه. اولی و برای اینکه فرجهش بشه 4، خب زیر رادیکال به توان 2 می رسون. زیر رادیکالا که به توان 2 برسونی فرجش میشه 4. اینو اگر به توان 2 برسونیم میشه اولی به توان 2، دومی به توان 2، دو برابر اولی ضرب در دومی. خب بنابراین اولین رادیکال میشه 9 به علاوه 4 رادیکال 2، دومین رادیکال میشه 9 منهای 4 رادیکال 2. وقتی فرجه ها یکی میشن، خب ما در واقع میتونیم اینا رو یکی کنیم،
بعد زیر رادیکال رو حالا ضرب کنی. میتونی وقتی ضربه یه رادیکال بنویسی و ضرب اولی به توان دو منهای دومی به توان دو به توان دو برسونیم، میشه 81 منهای 16 تا 2 تا 32 تا. اگر 32 تا از این کم کنیم میشه رادیکال 49 با فرجه 4. 49 خودش میشه 7 به توان 2 با فرجه 4. اگر سادش کنیم میشه رادیکال 7. پس جواب این مسئله رادیکال 7 میشه. بچه ها یادداشت کنن این سوالو که ذره رو سوالات بعدی تمرکز کنید. ببین سوالات بعدی چی میخواد ازت. نمیشه دومی یا فرم بودش رو. چرا دومی هم میتونی فرجش رو بکنی دو. هم فرجه باید بکنید دیگه. بچه ها سوال بعدی رو لطفاً حل کنید. سوال بعدی ببین چی میخواد ازت. یه فکر بکن. چطور فرجه دومی رو دو کنیم؟ خب اون رادیکال دومی رو میتونی زیرش رو اتحاد درست کنی دیگه، مثلا با رادیکال مرکب. با رادیکال مرکب میتونی زیرش رو اتحاد درست کنی. خب سوال بعدی رو بیاریم. سوال بعدی ببینیم که به چه صورتیه. خب من کاری که انجام میدم فرجه این شیشه، همه شونو سعی کنم فرجه هاشونو شیش کنم. دوتای اولی فعلا انجام بدیم تا آخری. دو تای اولی، اولی خودش رو می‌نویسیم. اولی خودش رو می‌نویسیم. دومی رو به توان دو برسونیم. دومی رو به توان دو برسونیم. معمولاً ببریم رو فرجه بالاتر. نیاز به فکری هم نداره. راحته دیگه. اینا به توان دو برسونیم. اولی به توان دو. دومی به توان دو. دو برابر اولی ضرب بر دومی. این میشه 4 به علاوه 2 رادیکال 3. بنابراین اولی فرجه 6، دومی هم فرجه 6، یه فرجه 6 بزرگ می‌نویسم زیر رادیکال اولی و در رادیکال دومی ضرب می‌کنیم، بعد ضرب می‌کنیم در رادیکال 4 با فرجه 3. دو تای اولی رو اگر ضرب کنیم توی هم دیگه میشه اولی به توان دو 16 منهای دو رادیکال 3 به توان دو میشه 12. کلا این میشه 4.
بنابراین اینجا میشه رادیکال 4 با فرجه 6، رادیکال 4 با فرجه 3. اولی رادیکال 4 با فرجه 6 توان 2ش با 6 میره میشه رادیکال 2 با فرجه 3. در رادیکال 4 با فرجه 3 می نویسیم رادیکال 8 با فرجه 3 که جوابش میشه 2. جواب این مسئله برابر 2ه. با فرجه 3 هم میتونید حل کنید، فرق نمیکنه. شما به جای اینکه فرجه رو 6 کنی میتونی فرجه رو 3 کنی، هیچ فرقی نمیکنه. بچه ها بنویسن با 6 میتونی بری، با 3 میتونی بری، ولی خب من وقتی فرجه رو میبرم بالاتر انگار راحت ترم، چون که الان مثلا فرجه رو ببری پایین باید فکر کنی که این اتحادش چیه. مثلا مگه 4 به توان 2 نمیشه 16؟ خب بارشاک اشتباه کردی. سوال بعدی رو بچه ها بررسی کنن. سوال بعدی فرصت بدیم فکر کنید. بچه ها اگر تو گزینه هم نبود جواباتون رو بفرستید، اگر تو گزینه هم نبود جوابتون رو بفرستید. بچه ها یه کاری کنید، این 27 رو که اینجا میبینید این 27 رو بذار 3، این 27 رو بذار 3، حالا حل شد. 27 رو بذار 3، حالا حل الان دیگه تو گزینه ها هست. الان دیگه میتونی راحت گزینه شو بگی. خب بچه ها سوال
بعدی رو شروع کنیم حل کردن. ببینید سوال بعدی چی میخواد ازمون، گوش کنید، به قیافه سوال توجه کنید. بچه ببینید، ما در صورت این سوال به شما این جمع این دوتا رادیکال رو دادیم و منهای این رادیکال رو خواستیم. بچه ها توجه کنید، این دوتا پرانتزی که اینجا داده رو ببینید، رادیکال x منهای 2 به علاوه رادیکال x به علاوه 1، اینا اگر ضرب کنم توی این، ضرب این دوتا چی میشه؟ ضرب این دوتا که اتحاد مزدوج میشه، میشه اولی به توان 2 منهای دومی به توان 2. این دوتا رو اگر ساده کنیم میشه منفی 3. بچه ها دقت کنن، این پرانتز وقتی تو این پرانتز ضرب میشه میشه منفی 3. سوال پرانتز اولی رو داده 3، وقتی پرانتز اولی رو داده 3، این پرانتز در این پرانتز شده منفی 3. از این نتیجه میگیریم پرانتز دومی باید چند باشه بچه ها؟ منفی 1 باید باشه. پس جواب میشه گزینه 1. دقت کنید که دو تا پرانتز داده. ببین بچه ها، سوالاتی که مثلا یه عبارت رو میده بعد مزدوجش رو میخواد، یه عبارت رو میده بعد مزدوجش رو میخواد، بردار اینو توی این ضرب ضرب کنیم میشه منفی 3. این عدد 3 اینا میخواد، خب این میشه منفی 3. ضرب برای چی میشه منفی 3؟ منفی 1. بنابراین سوال خیلی سوال راحت بود. بعضی از بچه ها مثلا اومدن اینو به توان رسوندن، بعد x رو سعی کردن که پیدا کنن، بعد بخوان بیان این x رو بذارن اینجا، خب این یه مقدار کارو سخت میکنه، اینو باید توجه بهش داشته باشه. بچه‌ها یادداشت کنید لطفاً این مسئله رو بنویسید. اونطوری هم شاید جواب به دست بیاد، ولی خب منظور سوال این بوده سارینا. بنویسید بچه ها. سوال بعدی رو حل کنید. قسمت آخرش رو نفهمیدی، اتحاد مزدوج دیگه، اولی به توان 2 منهای دومی به توان 2، x با x خط میخوره میشه منفی 3. اتحاد مزدوج نوشته، ضرب این دوتا آبی ها میشه منفی 3. بچه ها سوال بعدی رو حل کنید. من حل کردم گزینه 4 شد، قطعا اشتباه کردی دیگه خانم بختیاری. چک کنید ببینید اشتباهتون کجاست. بچه ها سوال بعدی رو لطفا حل کنید. بچه ببینید، من یه چیزی بهتون بگم، گوش کنید. برای حل این سوال بعضی از دانش آموزا اینجوری رفتن، بیایید با هم چک کنیم ببینیم شاید جواب بده. یه لحظه دقت کنید، بعضی از دانش آموزا این شکلی رفتن، مثلا روش دوم، بذارید ببینیم روش دومشون جواب میده یا جواب نمیده. ببینید اینجا جمع دوتا رادیکال شده 3، جمع دوتا رادیکال که شده 3 اینجوری. جمع دوتا رادیکال که شده 3، بردارید یکی از رادیکال ها رو ببرید اون بر، یکی از رادیکال ها رو که ببرم اون بر میشه رادیکال x منهای 2
مساویه با سه منهای رادیکال x به علاوه یک. حالا به توان دو برسونیم. به توان دو برسونیم سمت چپ میشه x منهای دو، رادیکالش میپره. سمت راست میشه اتحاد مربع کامل. اولی به توان دو، دومی به توان دو، دو برابر اولی ضرب بر دوم. من نمیدونم بچه به جواب برسه یا نه. همینطوری میخواییم تست کنیم. x با x خط میخوره. اینجا x با x خط میخوره. بعد اون رادیکاله رو بیاریم این ور. میشه 6 تا رادیکال x منهای 1 مساویه با 9 و علاوه 1 10 میره اونم که 12. یه 6 ساده میکنیم. رادیکال x منهای 1 برابر 4. در نتیجه x منهای 1 برابر است با 16. پس x برابر است با 17. آره جایی اشتباه نکردم؟ بذارید یه لحظه اینا بردیم اون بر. به توان دو رسونم. اولی به توان دو، دومی به توان دو، منهای دو برابر اولی ضرب بر دومی. ساده کردیم، ببخشید اینجا ساده کردم، شد دو. به توان دو رسونم شد چهار، این میشه پنج. آره این شکلی شد. این هم به علاوه است. چرا من هی میشه سه. آقا آخرش این دیگه واقعا درست. حالا x شد سه. در این معادله چیا میخواد سوال؟ اینا میخواد. در این معادله بردارید به جای x بذارید سه. اگر به جای x بذارم سه، اولی میشه رادیکال یک منهای رادیکال چهار، جواب میشه منفی. اینجوری هم میشد حلش کنیم. اینم جواب نهاییش به این صورت. ولی بالایی خیلی بهتره. بالایی خیلی بهتره. مثلا اینجا حالا رون در اومد. بچه ها من توقع نداشتم رون در بیاد. مثلا اگر داده بود مساوی پنج، فکر کنم یه مقدار جوابش بد میشد. حالا در از صورت پایینی هم خب خودش یه روش. بچه ها یادداشت کنید، سوال بعدی رو حل کنید. بچه ها من چطروم رو پاک کنم، از اول گزینه‌هاتون رو بگید لطفا، من یه چک بکنم. خیلی دقت کنید، یه دو سه نفر اشتباه گفتن. سراسری 95 رشته تجربی فکر کنم، یا ریاضی نمیدونم دقیقا، ولی حد میزنم مالا رشته تجربی باشه. خب بچه ما سال بعدی که میخوایم بررسی کنیم دقت کنید بهش. سال بعدی که میخوام بررسی کنم واسه تون سر و سری 95، حالا رشته تجربی در نظر شما بگیری که
شبیهش ما امسال هم داشتیم، قیافش خیلی آشناست. تست کنکور 95 بود، امسال هم تو 1400 داشتیم که حالا تستش تو جزوه است. ببین بچه این عبارتی که میخواد، ببین آلفا دو به علاوه بتا دو، اینجا هم آلفا بتا، این عبارتی که اینجا ازت میخواد و شما میتونی اتحاد مزدوج بزنی، یعنی بگی آلفا دو به علاوه بتا دو به توان دو منهای آلفا بتا به توان دو. اگر اولی رو به توان دو برسونیم ما اتحاد مرفع کامل میشه، اولی به توان دو آلفا چار بتا چار به علاوه دو برابر اولی ضرب بر دومی منهای آلفا دو بتا دو. آلفا بتا به توان دو وقتی ضرب دو تا عبارت به توان دو میرسه، تک تکش رو به توان دو میرسونید و ضرب میکنید. این کلا خلاصه میشه چی؟ آلفا 4 به علاوه بتا 4 به علاوه آلفا 2 بتا 2. بچه آلفا 2 بتا 2 یعنی ضربش به توان 2. حالا کاری نداره. بچه ببینید یه لحظه این بالا رو نگاه کنید. ضرب این دوتا چی میشه؟ من اگر بخوام این دوتا رو توی هم دیگه ضرب کنم، خب یه رادیکال بزرگ می‌نویسم. این دوتا رو که ضرب کنیم میشه اتحاد مزدوج، سه رادیکال دو به توان دو منهای چهار به توان دو، این میشه رادیکال، زیر رادیکال میشه 18 منهای 16 میشه دو، ضربش این میشه. حالا بیا اینجا حساب کتابش رو بکنیم. آلفا به توان چهار، بچه آلفا رو وقتی ببینید به صورت سوال نگاه کن، آلفا رو وقتی به توان 4 برسونی اون فرجه 4ش میپره، یعنی میشه 3 رادیکال 2 منهای 4 علاوه بتا به توان 4 باز فرجه 4ش میپره، آلفا 2 بتا 2 یعنی ضربش به توان 2، ضربش رو کینه به توان 2 میرسونه. این چاره با این چاره میره، چی میمونه؟ یه سه رادیکال دو با یه سه رادیکال دو که میشه 6 رادیکال دو، رادیکال دو با فرجه 4 به توان دو میشه رادیکال دو، کلا میشه 7 رادیکال دو، یعنی میشه گزینه 4. جواب این مسئله گزینه 4. استاد منم همینطوری حل کردم ولی نمیدونم چرا جوابم 5 رادیکال 2 شد. حتما اینجا منها کردن اونم یه کاری کرده دیگه. به جای جمع منها گذاشته. بعد دقت کنید. این تست کنکور 95. از اینجا به بعد بچه‌ها میخوام یه ذره حس بزنیم با هم دیگه. یادداشت کنن بچه‌ها، اول سوالاشونو بپرسن. اول وقت میدیم سوال بپرسن. بعدش میریم سراغ حالا سوال بعدی هم من وقتی گفتم گزینه میگی. فعلا سوالاتون رو بپرسید. الان یه ذره بشینید واسه خودتون فکر کنید. من اون اولش رو متوجه نشدم به اتحاد مزدوجش رو. اتحاد مزدوجش رو پارسا. خب ببین. زرده منهای آبیه. زرده به علاوه آبیه. میشه زرد به توان دو منهای آبی به توان دو. اتحاد مزدوج مگه همین نبود؟ آ به توان دو آ زب آ منهای بی در آ به علاوه بی میشه آ دو منهای بی دو، زرد منهای آبی زرد به علاوه آبی میشه زرد به توان دو منهای آبی به توان دو. حالا زرده رو اتحاد مربع کامل باز کردیم. فهمیدی چطوری شد پارسا؟ حله. خب بچه ها اینگار کسی سوال نداره، سوالی نمیبینم. سوال بعدی رو لطفا شروع کنیم.
الان هر کی گفته درست گفت. هر کی تا الان گفته درست گفته، به جز نه همه درست گفته. غلط نداری، همه شما تا الان درست گفتید. بقیه بچه ها ببینیم کسایی که گزینه نگفتن بگن. غلط نداشتی. سوال بعدی سراسری 93 بررسی میکنیم. بچه ببینید عبارت زرده رو بیایید حساب کنیم. این زرده رو من مساوی آ میذارم، این زرده رو مساوی آ بذارید، به توان دو برسونیم اینو. اگر به توان دو برسونیم، آ به توان دو، ببینیم چی میشه. ببینید دو طرف اینو میخوام بردارم به توان دو برسونم. غلط تا الان نداشتیم ماشاءالله. به توان دو برسونیم سمت راستش، چون دو تا جمله است باید اتحاد مربع کامل بدیم، میشه اولی به توان دو به علاوه دومی به توان دو به علاوه دو برابر اولی ضرب بر دومی، دو برابر اولی ضرب بر دومی. اولی به توان دو، دومی به توان دو، دو برابر اولی ضرب بر دومی. این رادیکال سه با رادیکال سه میره، این دوتا هم که توی هم ضرب کنید میشه یه رادیکال. اولی به توان دو منه دومی به توان دو، پس میشه آ به توان دو میشه دویه به علاوه دویه به علاوه دو میشه شیش، پس آ میشه رادیکال شیش. این بخش زرد شد رادیکال شیش. آبیه رو اگر من حساب کنم، بچه ببینید اینجا اومده گفته که رادیکال فورجی سه دو رادیکال دو، به جای دو رادیکال دو، به جای دو رادیکال دو میتونیم بذاریم رادیکال هشت. دو رادیکال دو میشه رادیکال هشت. جای رادیکال ها رو میتونی عوض کنی، پس میشه رادیکال دو. آبیه میشه رادیکال دو. زرده شد رادیکال شیش، آبیه شده رادیکال دو. حالا باید زرده رو تو آبیه چیکار کنیم؟ زرد کنیم. حالا من رادیکال شیش رو باید تو رادیکال دو زرد کنم. زرد کنم میشه رادیکال دوازده. رادیکال دوازده میشه چهار ضرب در سه. چهار ضرب در سه میشه دو رادیکال سه، میشه گزینه چهار. سوال بعدی، یه نفس عمیق بکش. کنکور 1400 سخت ترین کنکور تاریخه. وقتی بهت گفتم اول صبر کن، صبر کن سوالاتشون رو بچه ها بپرسن اول. اول سوالاتونو بپرسید. میشه عبارت دومی یه بار دیگه بگیم، دو رادیکال دو میشه هشت. چه رادیکال هشت؟ دو رادیکال دو میشه رادیکال هشت. رادیکال ها رو با هم جا به جا کردیم، رادیکال ها رو جا به جا کنیم میشه اون رادیکال میاد بالا. رادیکال هشت با فورجه سه میشه دو، میشه رادیکال دو.
بچه‌ها شروع کنید الان گزینه بدید. گزینه بگید. همه تا الان درسته؟ تا الان همه درسته؟ بقیه بچه هم فرصت میدیم. خب
خب بچه ها شروع کنیم سوال رو حل کردن؟ شروع کنیم؟ خب بچه ها بیایید شروع کنیم حل کردن این سوال. همه دقت کنن ببینید قصه به چه صورتیه. خب ببین بچه ها، ما عرضم به حضور شما که این سوال به نظر خیلی شبیه سوال بالای صفحه هستش. اینجا ببینید ما قراره که اینو تو این ضرب کنیم. یه کاری میتونیم بکنیم، یه کاری بکنیم. این دوتا رو توی هم دیگه ضرب کنیم. یه توان دو کلش داره، یه توان دو کل این داره. بعد چه اتفاقی میفته؟ میشه اولی به توان دو منهای دومی به توان دو، اولی به توان دو منهای دومی به توان دو. حالا اینو به توان دو برسونیم میشه آ چهار به علاوه بی چهار به علاوه دو آ دو بی دو منهای چهار آ دو بی دو، میشه آ چهار به علاوه بی چهار منهای دو آ دو بی دو به توان دو. خب ضرب این دوتا رو اول حساب کنیم بچه ها. ضرب آ و بی اگر حساب کنیم یه رادیکال می نیسیم. زیر رادیکال میشه اولی به توان دو منهای دومی به توان دو، میشه رادیکال دو با فرجه چهار. ضربشون این میشه شبیه همون بالایی. ادامه این بچه ها ببینید، من در این مسئله علاقه زیادی دارم که برسم به آچار و بیچار. خیلی دوست داشتم برسم به آچار و بیچار. چرا؟ چون آچار و بیچار رادیکال های اینا رو میپرونه. آ به توان چار رادیکال اولی رو میپرونه، بی به توان چار رادیکال دومی رو میپرونه، منهای دو برابر ضرب شده رادیکال دو با فرجه چار. وقتی به توان دو برسه میشه رادیکال دو، پس میشه دو رادیکال دو. ما این دو رو با این دو خط میزنیم. کلن تا اینجا کار چیزی که به دست میاد میشه دو رادیکال شیش منهای دو رادیکال دو به توان دو. اگر اینو به توان دو برسونیم میشه اولی به توان دو میشه 24، دومی به توان دو میشه 8، منهای دو برابر اولی ضرب در دومی هم حالا می نویسم که حساب کنم. جمع این دوتا میشه 32، منهای 8 برابر رادیکال 12. رادیکال 12 میشه 4 ستا، دوش میاد بیرون میشه 32 منهای 16 رادیکال 3. از 16 فاکتور میگیریم میشه 2 منهای رادیکال 3. جواب مسئله میشه گزینه 4. بچه‌ها سوالو یادداشت کنید. از اتحادا میرفتیم خیلی راحت تر بود. یعنی چی؟ یعنی اینو مینوشتیم آ2 منهای بی2 به توان 2. خیلی هم راحت تر نبود. نمیدونم میشه حسابی میگید باید اینا رو به توان 2 برسونید، باز دوباره به توان 2 برسونید. فرق نمی‌کنه. شما در واقع همین کار رو دارید تکرار می‌کنید. همین کاری که من کردم رو دارید تکرار می‌کنید. نمی‌دونم چرا میگید که راحت تره. صورت رو به صورت دوتا مربع کامل بنویسید. اون میشه آ2 منهای بی2 به توان 4. حالا اونم میشه. آره اونم فکریه. بچه ها اگر سوال دارید بپرسید لطفا. اگر سوال دارید لطفا بپرسید. بچه ها این مبحث
خوبیش میدونی چطوریه؟ به هر سمتی که بری به جواب برسی، یعنی هر جور که میری آخرش اگر درست بری جلو به نتیجه میرسی. بچه سوال چطور بود سطحش به نظر شما؟ واسه کنکور 1400 که میان سخت بود و اینا، به نظر من سوالش تکراری بود، وقتگیر بود یکم، آدم احتمال اشتباهش زیاد بود. ولی خب یه دانش آموزی که خوب خونده باشه به نظرم اینه میتونه حل کنه، چون خیلی سبکش جدید نبود. خیلی سوالای کنکور خیلی هاشون تیپ یکسانی دارن ولی خیلی هاشون هم ندارن. آره به نظرم متوسط. ما سعی میکنیم هر چی سوال از کلاس ده اومده باشه واسهتون حل کنیم. خب بسیار عالی، به نظرم واسه ما خوب بود این سوال، سخت نبود خیلی. بچه ها اگر نوشتید با سوال داریم یا باید درس بدم؟ بچه ها ادامه اینجا سوال داریم یا درس داریم؟ خب اگر داریم رو سوال بعدی فکر کنید. وقتی گفتم گزینه بگید، الان گزینه نگید، صبر کن بچه ها بنویسن، از الان به بعد میتونی گزینه هات هم بگید. ۲۴-۸ به توان ۲ رسوندیم دیگه. صبحان اولی به توان ۲، ۲ رادیکال ۶ به توان ۲ میشه ۲۴، ۲ رادیکال ۲ به توان ۲ هم میشه ۸. بعدیش هم ۱۴۰۰، چه جالب، فکر کردم یه دونه ۱۴۰۰ داریم. بچه ها بعدی ها هر کنید ببینم. بچه شروع کنیم یا صبر کنم؟ صبر کنیم. باش باشه آقا، باشه. بذار ببینم که یه ذره دیگه فکر کنید. بذار گزینه های کسایی که درست گفتن بخونم به ترتیب: ستاره، گرمسیری، بهدخت سبزیپور، مصطفی، موبینا، آتنا، ناصری، آرمین، هرانوش،
صدرا مظلوم، نرگس مقدم فر، سارینا کیا آنیزه جلیلی خوب بوده به نظرم، ولی جا داره کسی که نخوندم بیشتر کار کنم، رو سوال بیشتر کار کنن. نیوشا ظاهری، باریکلا نیوشا. سارینا طهماسبی، آفرین. نورا نعمت‌زاده، باریکلا. مریم امیری، آناهیتا جعفری، مریم سبززاری، خب بچه من دیگه شروع میکنم دیگه، واقعا حوصله‌ام سر رفت، دیگه شروع میکنم. دقت کنید بچه ها، قصه بشه صورتیه، حواسا جمع باشه. ببینید بچه ها، ما اولا اینجا توانهای دو داریم، یکی از توانهای دو رو می نویسیم تو پرانتز ها، آیه و علاوه یکام با رادیکال دو رو اتحاد مزدوج می زنیم. یعنی چی میگیم؟ یعنی میگیم آیه و علاوه یکام به توان دو، منهای رادیکال دو به توان دو، اتحاد مزدوج. زرد به علاوه آبی، زرد منهای آبی میشه زرد به توان دو، منهای آبی به توان. داخل این پرانتز اینجا که توان دو، اینا به توان دو برسونیم، زرده رو به توان دو برسونیم، میشه اولی به توان دو، به علاوه دومی به توان دو، به علاوه دو برابر اولی ضرب بر دوم. این هم که میشه دو. کلن چی میشه این؟ میشه آدو به علاوه یک به روی آدو به توان دو، چون دو با دو میره، اینجا این دوه با این دوه رفت. حالا دوباره اینا به توان دو برسونیم، میشه اولی به توان دو به علاوه دومی به توان دو، توانش میشه چهار، به علاوه دو برابر اولی ضرب در دومی. این با این میره. حالا جایگذاری میکنیم، این خودش به توان چهار برسه رادیکالش میره، میشه هفته منهای چهار رادیکال سه به علاوه یک به روی هفته منهای چهار رادیکال سه به علاوه دو. خب چرا توان چهار رو آخری نوشتید؟ آره اینا دو هن، راست میگید، اینا دو هن، ولی خب در هر صورت با هم دیگه خط میخورن دیگه. خب حالا کسر دوم نگاه کنید بچه ها، این کسر رو اینجا نگاه کنید، یک به روی هفت منهای چهار رادیکال سه، اینو ضرب کنید توی مزدوجش، یعنی گویاش کنید. اینو اگر بخوایم گویا کنیم، ضرب میکنیم در هفته به علاوه چهار رادیکال سه. گویا کردن این یعنی ضرب در مزدوج این میکنیم. مخرج این چی میشه؟ مخرج این میشه اولی به توان دو، منهای دومی به توان دو. صورتش هم میشه هفته به علاوه چهار رادیکال سه. مخرج این بچه چی میشه؟ یه 49 میشه. چهار رادیکال سه بچه به توان دو که برسه، چهار به توان دو میشه 16 تا، ضرب در سه میشه 48.
صورت هم میشه 7 به علاوه 4 رادیکال 3، کلا میشه 7 به علاوه 4 رادیکال 3. پس بچه ها این کسره حساب شد، شد 7 به علاوه 4 رادیکال 3. خب این 4 رادیکال 3 با این میره، چه نتیجه ای ما اینجا میگیریم؟ 7 و 7 و 2، 7 و 7 و 2 میشه 16، میشه گزینه 2. جواب سوال 38 گزینه 2 میشه. بچه‌ها یادداشت کنید، سوالش به نظرم قشنگ بود، واقعا در کنکورهای شما هم فکر نکن از این آسون‌تر میاد، قطعا از این فصل سوال خواهد اومد و یه سوالی در همین سطح میدن دیگه. آخه از این سخت‌تر دیگه میخوان چی بدن دیگه؟ واقعا همینه دیگه. یادداشت کنن بچه ها، اگر سوالی هست بپرسید. میکروفون میخوای آرشاک؟ اینم میکروفون. سوالش قشنگ بود ولی آرشاک صدا تو نداریم. دارید؟ خب پس یه لحظه صبر کن، شاید یه لحظه صبر کن، من صدا تو ندارم. یعنی چرا صداتو ندارم؟ آرشو که لحظه صبر کن. آرشو که چرا صدا میپیچه؟ وایسا یه لحظه ببینم چه اتفاقی افتاده که من صدای تو رو ندارم. باید رفرش کنم. آرشاک الان صحبت کن. الان چی؟ الان